and welcome to a very different and new video related to learning English without needing to know the grammar. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدین به یک ویدیو جدید، کاملا جدید و متفاوت که توی این ویدیو میخوایم راجع به چی صحبت کنیم؟ راجع به یاد گرفتن زبان انگلیسی بدون دونستن گرامر. البته این ویدیو به چیزای دیگه هم خیلی کمک میکنه، خیلی چیزای دیگه هم میتونه توش بهتون یاد بده. پس بهتون به شدت I highly recommend you to watch this video till its end. بهتون به شدت توصیه میکنم که این ویدیو رو تا آخر ببینین، چون نه تنها یاد میگیرین که چجوری زبان انگلیسی رو بدون اینکه خودتون رو مقید به یادگیری گرامر بکنین یاد بگیرین و کلی چیزای دیگه هم یاد میگیرین در کنارش. اما اگه که دکمه قرمز سابسکرایبرش کلیک بکنین و زنگوله بغلش رو هم بزنین، شما همیشه اول نفر خواهیم بود که ویدیو ما رو میبینین، لذت میبرین و کلی مطالب آموزشی خوب ازش یاد میگیرین. خب، learning English without grammar. Is it even possible? Is it possible to learn English without knowing the grammar? Yes, definitely, obviously, for sure. بله، 100% امکان پذیره که شما انگلیسی رو بدون اینکه گرامرش رو، یعنی خودتون رو مقید بکنین به یادگیری گرامر، یاد بگیرین. یعنی چی؟ یعنی اینکه بذار من نور اینو کم کنم خیلی صورتم نخوره، اگه بعد چیز یعنی مشخص بشه صورتم. خب، علتش چیه؟ خیلی بچه‌ها، به خصوص یه کسایی که خب حالا بیشتر درگیر زندگی هستن، مثلا کار خونه میکنن، بچه دارن و خیلی درس میخونن، حوصله ندارن که بشنن زبان انگلیسی رو کتاب به کتاب، ترمیک، فصل به فصل بخونن، به خاطر اینکه عجله دارن و نمیرسن اصلا خیلی چیزا رو یاد بگیرن. یکی از چیزایی هم که من یادمه از اون موقع که من بچه بودم همیشه روش تاکید میکردن گرامر بود. و قبلا هم اینو بهتون گفته بودم که توی نیو انگلیش، در زبان انگلیسی جدید، وقتی که حالا یه سری کورس ها میرن برای آموزش زبان، مثل TKT، مثل TTC، مثل TESOL، مثل همه این کورس هایی که واسه زبان وجود داره، یادگیری زبان انگلیسی به عنوان یک معلم، بهشون یاد میدن که اصلا لازم نیستش که شما تاکید شدید بکنین روی گرامر. بله، گرامر مهمه، ولی دیگه مثل قدیم خشک نمیان وایسن اینجا گرامر درس بدن و سعی میکنن گرامر رو در قالب جمله بهتون یاد بدن. اگه یادتون باشه، ما برنامه فرازبانمون رو با چی شروع کردیم؟ با مکالمه شروع کردیم، با کانورسیشن شروع کردیم، با جملات پرکاربرد شروع کردیم و بعدش رفتیم سراغ گرامر. و من همیشه تاکیدم به این بوده که بچه‌ها سعی کنین جمله ها رو یاد بگیرین و بعد برین ریز بشین تو گرامر. دونستن گرامر به تنهایی به درد نمیخوره، دونستن لغت به تنهایی به درد نمیخوره. شما باید توانایی جمله سازیتون رو ببرین بالا. حالا این که learning English without grammar، من میگم بله 100% میشه، یه سری نکته داره، یه سری استپ ها داره، یه سری بایدها و نبایدها داره که شما حتما باید بلد باشین و انجامش بدین. و یه چیزی هم بهتون بگم، اول ویدیو میگم، آخر ویدیو هم دوباره بهتون میگم، اگر میخواین یه چیزی رو یاد بگیرین بچه‌ها، هر روز باید براش زمان بذارین. شده 5 دقیقه، 10 دقیقه، 1 ساعت، هر چقدر که دوست دارین، ولی لطفاً on a daily basis, on a frequent basis, every day, constantly، هر روز براش وقت بذارین، وگرنه نتیجه‌ای که میخواین رو نمیگیرین. خب، این از صحبت اول. بریم سراغ اولین موضوع. باشه، من موضوعامو اینجا دارم و شما هم میبینین، ولی این پایین برای اینکه حالا بهتر دیده بشه براتون زیرنویس میکنم، ولی تخته رو گذاشتم که حالا راحت‌تر ببینید. The first point is listen a lot. Listen a lot. You can listen to the news, you can watch TV shows, you can watch movies, you can listen to different songs, you can listen to podcasts, whatever, just listen. No matter British English, American English, Australian English, whatever English, just listen. Start listening to different things. Music, podcasts, I don't know, movies. یک عالمه گوش کنین. قبل از این که اصلا دقت کنین بریتیشه یا امریکنه، چون خیلی هاتون پرسیده بودین که آقا بریتیش گوش کنم یا امریکن. اصلا قبل از این که به این نکته ها توجه بکنین، گوش کنید. پادکست، اخبار، فیلم، موزیک، همه مطمئنا خواننده های مورد علاقه شون دارن. Listen to your favorite singer songs.
watch their videos, watch their interviews, watch their TV shows. خواننده مورد علاقتون دیگه خدا رو شکر ما گوگل داریم. سرچ بکنین خواننده مورد علاقتون آهنگش رو ببینین، میوزیک ویدیوش رو ببینین، مصاحبهش رو مثلا تو برنامه الن دیجنرس، جیمی فالن، جیمی کیمل، این همه برنامه‌های باحال و خنده‌دار هست. ببینین، گوش کنین بچه‌ها. Listen a lot. The first and the most important thing is that you need to listen a lot. این از این. The second point is be attentive. Be attentive. What is the meaning of attentive? Attentive is a person who pays close attention to whatever he or she sees. She engages herself with that thing. She is attentive. Attentive یعنی به هر چیزی که میبینین دقت بکنین. هر نوشته، چیزی رو میشنوین، چیز جدید. Be attentive. بهش دقت بکنین. I'm not sure how many of you guys have primary school students, like اول دبستان، دوم دبستان, whatever, so we call them primary school students. I'm not sure how many of you guys have them, but if you pay a little bit of attention to them, you will see that by the time that they start learning how to read, how to write, they become more and more attentive. Which is to say that when they see something, by the time that they start learning, they start learning how to read, they start paying close attention to their surroundings. They read the banners, they read the newspapers. If they see this book, they read the topic. They start reading because they're attentive. They want to learn. Or by the time they start learning how to write, they start writing different things. Even if they're wrong, they write, they try, they put effort on it. بچه ها اتنتیو بودن یعنی به چیزای اطرافتون به شدت دقت بکنید. نمیدونم چند تاتون بچه های اول دبستان، دوم دبستان یا پرایمری اسکول استودنت داریم، ولی مطمئنم دقت کردین کسی که میره اول دبستان و شروع میکنه خوندن و نوشتن و اتنتیو میشه. بنر میبینه بیرون میخونه، این کتابو میبینه، تاپیکشو میخونه، هر چیز، روزنامه میبینه میخونه، کتاب میگیره دستش میخونه. یا زمانی که شروع میکنه به نوشتن اتنتیو، دقت میکنه، مینویسه و براش مهم نیست دارم اشتباه میخونم یا درست میخونم. ببین این نکته رو چند بار من تکرار میکنم تو طول این ویدیو. براش مهم نیست داره درست میخونه یا اشتباه میخونه. تنها چیز فیچر مهمی که داره اتنتیو بودنشه که بهش خیلی کمک میکنه یاد بگیره. So be attentive. یه چیزی رو من اینجا میخوام بهتون بگم. من قبلا خیلی وقتا راجع به نوتایی که من همیشه برمی داشتم بهتون گفتم و میخوام اتنتیو بودن یاد بدم بهتون. بچه‌ها یاد بگیرین که چجوری خودتون رو درگیر یک موضوع بکنین. منظورم موضوع درسی ها، نه درگیر موضوعی که به شما ربطی نداره. همه چیز واقعا دونستن میخواد. خیلی ها بدون برنامه میرن جلو و در نهایت برنامه داشته باشین. بذارین کاری که دارین میکنین، زمانی که دارین میذارین، هزینه‌ای که دارین میکنین جواب بده. و اینم وسط این ویدیو بگم کسایی که الان میگن چقدر حرف میزنی این ویدیو رو نبینن، چون من دوست دارم تمام چیزایی که تجربه کردم بهتون یاد بدم. و اگه فکر میکنین به دردتون نمیخوره just pause it, just skip this video, okay؟ این دفتری که شما میبینین یکی از واقعا میتونم بگم 30-40 تا دفتریه که من دارم. خب این 200 برگه دفتره. واقعا من 30-40 تا اینجوری دارم، ولی اینو الان دم دستم پیدا کردم، بقیه‌شو نمیدونم کجا گذاشتم. بچه این دفتر الان نمیتونم بهتون، یعنی نمیشه نشون داد، ولی اینو ببینین من از اول تا آخر نوشته دارم اینجا. و این دفتر ببینین هنوز صفحه های آخرش مونده، هنوز البته صفحه آخرش هم تقریبا یه چند صفحه آخرش مونده که پر نشده. این دفتر مال زمانیه. من حتی همین ببینین some people think that when they attend English classes after a couple of while they're masters or experts, they start saying that oh you're wrong, this vocabulary that you use, oh it's totally wrong, the grammar you speak so bad and blah blah blah. 2 جلسه میرن کلاس زبان دیگه تموم شد، دیگه حرفه‌ای شدن، از همه ایراد میگیرن. grammar. Be humble, be down to earth, don't be disrespectful. فروتن باشین و انقدر ایراد نگیرین بچه‌ها.
من خیلی ساله دارم زبان میخونم، ولی همچنان همین الان اگر یکیتون بیاد با من صحبت بکنه و من یه چیز جدیدی بشنوم I take notes because I'm attentive. I still want to learn after almost 21 years. I want to learn more. نکته برداریم بچه، این دفتر توش نکته ویدیو هست، ویدیوهایی که دیدم، نکته های پادکست هایی که دیدم هست، نکته های رایتینگ هست، من همه چی این تو نوشتم. یه دفتر آماده بکنیم و اتنتیو بودن خودتون رو ثابت بکنیم، بنویسین. این از نوت. این یکی از کتابای مورد علاقه منه. This is honestly the best book I've ever seen in my entire life. I mean, I really love this book and I've read this book almost 6 times. من این کتابو 6 بار خوندم بچه. And the last time that I read it was almost a year ago when I wanted to renew my IELTS. So for the 6th time I started learning it again, even though I knew a lot of them. Still I learned it, still I reviewed it because I'm attentive. I want to learn. این یکی از کتاب مورد علاقه من خیلی به خیلیاتون معرفی کردم. Oxford Collocation in Use که البته ببخشید آکسفورد نیست، English Collocation in Use برای کمبریج هستش که البته 3 تا لول داره، مثلا این لول ادوانسشه. ببینیم بچه‌ها کتابو when you buy a book, specifically a self-study book, it is not like this that you start from chapter 1. Okay, chapter 1, now let's go through chapter 2, let's go through chapter 3. No, this is totally wrong. وقتی کتاب سلف استادی میخرین اصلا درست نیست چپتر به چپتر برین جلو. باید به دلخواه خودتون، با علاقه خودتون برین جلو. این سرفصلاست. I have categorized them because it's easier for me to find the different topics. I used it for IELTS and because of this I have categorized it like this. So I choose my favorite topic, which is like, let's see, environment. My favorite topic. کتابو میدونین چجوری باید بخونین بچه؟ take notes, underline, highlights. وقتی یه چیزی رو اینجا دیدین توضیح داده نفهمیدین یا براتون واضح نیست، Google it, search it, find it in different dictionaries. Do all the practices here. Find new sentences. Write your sentences here. بچه اینجوری کتاب میخونن، کتابو نمیگیرن دستشون. خب اینم که یاد گرفتم، تموم شد. بعدا راجع به این کتاب باهاتون خیلی بیشتر صحبت میکنم و اصلا من دوست دارم این کتابو براتون سریش بکنم، یعنی دوست دارم براتون ویدیوهای درس به درسش آماده بکنم. این اتنتیو بودنه. دقت کنین هر چیزی که میبینین، به خصوص اگه نیو لرنر هستین، اگه تازه دارین میخونین. Be attentive. این واسه همین چون خیلی مهم بود من توضیح دادم. The third point, I always tell you, dare to speak. Please, look, please. Dare to speak. Don't be afraid of people. I'm so sorry for this language that I'm using, but don't give a damn to people who make fun of you. Ignore them. They are picky people. They are people who have problems even with themselves. Just ignore them. I don't see you. Speak. No matter you're wrong in grammar, in vocabulary, just speak. You should face your fears. I always tell you this. Face your fears. جرأت کنین حرف بزنین. این آدمایی که میان میگن وای این چه لغتیه، وای گرامرت اشتباه، مسخرت میکنن، ایگنور بکنین. اینا همیشه دیسرسپکتفولن. اینا با خودشون هم مشکل دارن. ایگنورشون بکنین. صحبت کنین حتی اگه گرامرتون اشتباهه. حتی ببینین بچه‌ها don't give a damn to this type of people. به این آدما هیچ اهمیتی ندین. فکر کنین نیستن. این آدما همه جا وجود دارن و متاسفانه ما خودمون تو خارج از کشور خیلی همدیگر مسخره میکنیم. یعنی اونقدر که خودمون رو مسخره میکنیم، خارجی‌ها مسخره نمیکنن. یه خارجی ببینه وقتی شما دارین آروم حرف میزنین بهت کمک میکنه، باهات آروم حرف میزنه، بهت یاد میده، مسخرت نمیکنه. همین الان تو یوتیوب من یه درسی ساختم که درس How to learn American accent و من با چند تا سورس اون درس رو ساختم.
فقط به دوستم سویچ کنیم برین قبل کامنت ها رو بخونیم و ببینین چه کامنت، یعنی اساتید کل دنیا اومدن واسه من کامنت گذاشتن. No matter what you're doing, no matter how right you are, how correct you are, how precise you are, they still have something to say. اصلا مهم نیست چقدر درست میگین، اونا یه چیزی واسه گفتنن. So ignore them, don't give to them. اصلا بهشون چیز نکنین، اهمیت ندین و کار خودتون بکنین. Speak, dare to speak, speak out loud. بلند صحبت بکنین. Number 4, mimic native speakers. من حالا بعداً بهتون میگم اینا چه ربطی به گرامر داره. Mimic native speakers. I'm sure I've talked about mimicking native speakers and also the fifth point, use shadowing technique before, but I'm gonna say it again. Mimic native speakers. When you see a native speaker, or when you see native speakers talking together, or like I don't know, in an environment, in your class, in your gym, whatever, or when you see them on television, mimic them. When they talk, listen, be attentive, get, process and mimic them. گوش کنین، attentive باشین و وقتی دوتا نیتیو سپیکر دارن باهاتون جلوتون حرف بزنن یا پشت تلویزیون، میمیک کنین، تکرار بکنین. اگه خیلی دیگه اتنتیو هستین صداشون رو ریکورد بکنین. بچه من همه این کار رو کردم، به خدا همش رو کردم. صداشون رو ریکورد بکنین، تکرار بکنین جمله هایی که میگن. حتی اگه نمیفهمین چی میگن، حداقلش دارین لیسنینگ اسکیلتون قوی میکنین، حداقلش دارین اسپیکینگتون رو قوی میکنین با میمیک کردن. به جمله هاشون گوش کنین. میرین توی بانک میبینی 2 نفر دارن حرف میزنن، صداشو ریکورد کن. میری تو رستوران 2 نفر دارن سفارش میدن، صداشو ریکورد کن. Record and mimic. ریکورد کن و میمیک کن، اداشون رو درار. ببین چه جوری لغت رو پرونانس میکنن. اگه برگشت گفت this is something important، میمیکش کن. این گفت important، نگفت important. پس بذار منم بگم important. push the button. دکمه رو فشار بده. اوکی، پس من دیگه باتن نمیگم، میگم باتن. این میمیک کردنه که یکی از سریال های فوق العاده خوب برای میمیک کردن فرندز هستش که حتما بهتون پیشنهاد میکنم ببینید. چون wow, I've watched it like many times, but still when I watch it, it's like that it's my first time that I'm watching this movie. I really like it. I really like this TV show. Use shadowing technique. What is shadowing technique? You are watching a TV show, or you're watching like Ellen DeGeneres, or you're watching Jimmy Fallon, or you're watching whatever. دارین یه چیزی رو نگاه میکنین با لپتاپ. شادو چیه؟ یه جمله گفت مثل میمیکه، پاس کن تکرار کن. دوباره یه جمله گفت پاس کن تکرار کن. بعد از 3-4 تا جمله یه دور دیگه گوش کن، پاس کن، یه دور بدون اینکه دوباره هی وسطش پاس کنی جمله رو بگو. این میشه شادوینگ تکنیک. که بچه برای شادوینگ تکنیک اگه تا حالا انجام ندین بهترین کار اینه که با کانورسیشن کوچیک استفاده کنید. Hi, hello, how are you? I'm fine, how are you? I'm good. I'm Misa. I'm Ellen. Nice to meet you, Ellen. Nice to meet you too. Can I have your phone number? Yes, my phone number is blah blah blah. Okay, what's your plan for this evening? I don't know. I have nothing to do. Okay, how about going to the movies? Oh, sounds great. Perfect. Okay, see you tonight. Bye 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 bye. This conversation, a short conversation. کانورسیشن کوچیکو شادو کنین، کم کم زیاد کنین. تد تاک فوق العاده است. سریالای آسون مثل فرندز فوق العاده است. This is Us یه سریال جدید هستش که اونم خیلی قشنگه، خیلی میتونین ازش یاد بگیرین. This is Us. These are all shadowing techniques. Use them a lot. Look up whatever you don't know. هر چیزی که نمیدونین رو بچه‌ها look up کنین. یه چیزی رو دیدم من اینجا، مثالش هم خوندم و نفهمیدم. look up. خود look up کردن بچه‌ها تکنیک داره. چه جوری سرچ بکنم؟ اول گوگل بکن، بعد چی کار بکن؟ دیکشنری مختلف رو چک کن، بعد برو ببین اصلا راجع به این لغتی که تو حرف زدی مثلا use
تکنیک in a sentence. مثلا کلمه تکنیک رو توی جمله استفاده کن. جمله هاشو سریع خواهش میکنم نریم فارسی انگلیسی انگلیسی فارسی نکنید. این کار رو نکنید. قبلا یه ویدیو کامل ساخته بودم. انگلیسی به فارسی خودش پروسه‌تون رو به تعویق میندازه. وقتی داری میری زبان انگلیسی یاد بگیری سعی کن environmentت همه چیز انگلیسی باشه. اصلاً قاطی نکن با فارسی خواهش میکنم. پس look up whatever you don't know. If you don't know a word, if you don't know a grammar, if you don't know a slang, search it. Look it up in different dictionaries, on Google, on different platforms. Ask native people. What does this word mean? از آدمای نیتیو بپرس این معنیش چیه؟ کجا استفاده میشه؟ Can you give me some examples for this sentence? Or can you give me more examples for this slang? Or how do you use this word in a sentence? بپرسین. گوگل بچه این آدمه. هر چی میخواین ازش واقعا میتونین بپرسین. این از این. Number 7, expose yourself to the language. Expose yourself to the language. خودتون رو درگیر بکنین. و آخرین گزینه do it on a daily basis. هر روز. من اینو اول گفتم آخر میگم. بچه اکسپوز کردن یعنی برین تو دلش. هر روز. گفتم قبلا. جلو آینه من آینه اینجاست دارمش میکنم. جلو آینه تمرین بکنین. خودتون رو ضبط بکنین. مثل من که الان مثلا نشستم شما هم مثل خودتون دوربین یه جا بذارین از خودتون فکر کنین. بذارین اون دوربینه یه احساس میده انگار یکی داره نگاهتون میکنه. ببینین تو اون شرایط چجوری جواب میدین. شرایط رو واسه خودتون فراهم کنین. Dare to speak. خواهش میکنم حرف بزنین. همه این نکاتی که من گفتم الان یه سری میگه خب این همه گفتی چه ربطی به گرامر داشت؟ وقتی زیاد گوش بدین، وقتی میمیک بکنین، وقتی شادو بکنین، بعد از یه مدت without even realizing it you will see that you're able to talk. Not perfectly, not like wow, but you still can talk. You have improved a lot. بعد از یه مدت ناخودآگاه میفهمین که دارین صحبت میکنین بدون اینکه خودتون متوجه بشین. نه حالا واو مثلا انگلیسی فوق العاده ولی میتونین صحبت بکنین. Let's imagine a newborn girl. She, because I said girl so it should be a she. So she has no idea about her mother tongue. Let's say that girl is an Iranian girl, the little girl, the newborn. She has no idea what Farsi is. She doesn't know how to speak Farsi because she's a newborn. She's only 2 months old. So, what she does is that she starts listening. When their parents are talking, she listens. When she goes to the environment, she listens. She receives the information. She pays attention to her surroundings, to whatever she hears, whatever she sees, she listens. Remember, she has no idea what Farsi is. She listens. یه دختر کوچولوی ایرانی رو در نظر بگیریم که تازه به دنیا اومده. آیا یه بچه تازه متولد شده میدونه فارسی چیه؟ نه. اصلا میدونه چجوری باید حرف بزنه؟ نه. چی کار میکنه؟ به مامان باباش نگاه میکنه، گوش میده. میره تو بیرون، گوش میده. هر چیزی رو میبینه، گوش میده، میبینه. ریسیو میکنه. این نیوبورنه دقیقاً یک فردیه که میخواد یه زبان کاملا جدید رو برای اولین بار یاد بگیره. ریسیو میکنه. گوش میده. After a couple of years, let's say after 2 years, she starts speaking. After a couple of years of receiving the information, after a couple of years of listening to a lot of people, she starts speaking. بعد از 2 سال تازه شروع میکنه اون چیزایی که ریسیو کرده بود و میگه. Does she speak accurately? No. Does she say all the words correctly? No. Does she use the perfect grammar? No. What she does? She speaks. لغت درست استفاده میکنه؟ نه. گرامر درست استفاده میکنه؟ نه. پس چی کار داره میکنه؟ فقط داره حرف میزنه. براش مهم نیست من چی کار دارم کنم. بچه این شرایط دقیقاً کسیه که داره زبان جدید یاد میگیره. این بچه‌ای که شروع میکنه میگه مامان من آب میخوام، آیا میدونه زمان حال ساده چیست؟ آیا میداند جمله را چگونه سوالی کند؟ خیر.
انقدر شنیده ناخودآگاهش subconscious mindش داره میگه، اصلا بدون اینکه فکر کنه داره میگه. این اتفاق میفته بچه‌ها. من اینجا مینویسم امضا میکنم. بعد از یک مدتی که هر روز تمرین میکنین، تمام این کار رو میکنین، من دیدم و کردم خودم، بعد از یه مدت بدون اینکه فکر بکنین جمله رو میگین. میدونین مثل چیه؟ مثل اینه که انقدر میگین excuse me یا انقدر میگین sorry یا انقدر میگین hello thank you. وقتی میرین یه جا خرید میکنین ساکو بهتون میگن، بدون اینکه فکر کنین میگی thank you. وقتی یه جا وارد میشی بدون اینکه فکر کنین میگی hi hello. وقتی یکی رو میبینیم ازش حالشون پرسی how are you. حتی سخت‌ترین کامپلکس ترین جمله هم همین اتفاق براشون میفته بعد از یه مدت. پس لطفاً اینا رو در نظر بگیرین. اینا پروسه اینه که شما بدون اینکه گرامر رو درگیرش بشین، اول حال ساده رو بخونم، بعد حال ساده استمراری رو حال استمراری بخونم، بعد گذشته با مکالمه شروع کنیم. بعد کم کم گرامر بخونیم. من نمیگم گرامر نخونین، ولی درگیرش نشین، خوش بشین گرامر بخونین، تمرین حل کنین، جمله یاد بگیرین. الان توی انگلیسی جدید نمیشنم بگن گرامر اینه، لغت اینه. میان جمله میدن بهت، بعد از یه مدت عادت میکنی. پس این کار رو بکنیم و من بهتون قول میدم بعد از یک مدت اینایی که میگن انگلیسی را در 3 ماه یاد بگیرین دروغ میگن. کاملا تبلیغاتی، بهشون اعتماد نکنید. شما انگلیسی صفر خود را، آیلتس صفر خود را به آیلتس 8 برسانید فقط در 2 ماه. اینا همه حقوقای تبلیغاتی گولشون نخورین. هیچ کس تو 2 ماه مستر نمیشه. I've been learning English for almost 21 years. I still learn. I still hear new things that I've never heard before. After 21 years, it's like too many years. But still, I don't know many words. And it's so normal. It's natural. It's okay. Don't worry. بعد از 21 سال زبان خوندم بچه من هنوز نمیدونم. واقعا یه سری لغت‌ها رو نمیدونم و این ایراد نیست، چون من نیتیو اسپیکر نیستم. من می‌نویسم همین الان ما تو خودمون فارسی هم خیلی لغت‌ها رو نمیدونیم. پس لطفاً این پروسه رو انجام بدین. نه تنها لیسنینگتون قوی میشه، نه تنها اسپیکینگتون قوی میشه، نه تنها تکنیک‌های مختلف رو یاد میگیرید، بلکه بعد از این مدت میتونید بدون اینکه گرامر بدونید صحبت بکنید و این اتفاق میفته. و این کاری هستش که ما داریم توی practical English in different situations برای شما انجام میدیم. تو آرایشگاه چی بگیم، توی رستوران چی بگیم. ویدیوهای practical sentences رو حتما ببینیم بچه‌ها، خیلی به این پروسه کمک میکنه. و سوالی هم اگر داشتی این پایین ازمون بپرسین. من بسیار خوشحال میشم. I'm so sorry that I talked a lot. I guess it's been 20 minutes that I've been talking, but I'm so sorry. I really needed to tell you all this information because I think this information is so practical and you need to know that. You need to know all of this so that you can improve your English, so that you can speak English more fluently, okay? So if you have any questions, just type your questions down here. We will answer all of it. And don't forget to practice, because practice makes master. And that's all. Till another practical video. Love you guys so much. Take care. See you soon and bye-bye.